اصلا باید درست کردیم بعد در حالش کشم خوشا باید همین زرا خانم جناب سلام دیروز زمانی که اصلا مسیر باید بعد دنبال زرا من خودم میرم تو همش اینا خوشم که این جنگل خیلی وسیع یعنی خب بینندگان همونطور که در جریان هستید زهرا دیروز برای جمع‌آوری هیزم به جنگل رفت اما هرگز به خانه برنگشت. من ساعتها در جنگل به دنبال او گشتم اما هیچ رد و نشانی پیدا نکردم. در نهایت مجبور شدم با ماموران نیروی انتظامی تماس بگیرم و آنها را از ناپدید شدن زهرا با خبر کنم. اما قبل از اینکه وارد جنگل شوم یک سوال مهم وجود داشت. آیا کسی از گذشته زهرا می توانست در ناپدید شدن او نقش داشته باشد یا نه؟ من دیروز وقتی اون اتفاق افتاد و زهرا برای آوردن هیزم رفت و دیگه برنگشت، خودم خیلی داخل جنگل رو جستجو کردم اما متاسفانه هیچ رد و نشونی از زهرا پیدا نکردم و مجبور شدم با ماموران نیروی انتظامی تماس بگیرم که بیان و عملیات جستجو رو انجام بدیم. بعدش اومدم وسایلشون رو جمع کردم گذاشتم اینجا. آراد و آدینا رو هم با خودم بردم خونه یکی از همسایه‌ها تا بتونیم با خیال راحت. سلام. خسته نباشید. خوبین؟ سلامتی؟ ماشروفتی در موردی بله. که ایتالیا اتفاق هست. اتفاق دیروز تقریبا ساعت هول و هوش 6:30-7 عصر ما همین رو کمکش این سایبون رو درست کردیم. بعد قرار برای مقدار هیزم بیاره ولی متاسفانه رد نومم. میخوام خیلی رفتم دنبالش گشتم. البته به چلشم همین رو بیان به چلشمون رو برد اونها خونه یکی همسایه خودم رفتم خیلی دنبالش گشتم هیچ رد و نشونی بهش پیدا نکردم. بعد مجبور رو بیام زنگ بزنم به شما قضیه با شما در جریان بنم. و کسی مشکوکی؟ و کسی که چند روز پیش یعنی یه چند نفر بیان از طرف شوهر اولش من رو هم اذیتی کردن هم نامه فرستانسیش هم تهدید کردن اینو. بعد خوشبختانه پلیس 3 نفرشون دستگیر کرد. حالا اگه نفر چهارمی در کار بیانن اون ولی او 3 نفر دستگیر رو بیان اما شوهر اولش دستگیر نوبی. نه خب مثلا او وقتی او 3 نفر رو دستگیر کرده مثلا پلیس و ایشاگه ممکنه با آدم جدی در ارتباط بود. پلیس گو اینا هرچی هستن از این 3 نفر بیشتر ما هم سعی کنیم تا نفر آخر همش دستگیر کنیم. قضیه خوش خیلی مشکوکه. الان تو مثلا فکر کنی او 3 نفر با چه کسی در ارتباط مثلا چه کسی فرستاده بود؟ خب اونو خوشون چه پرونده و هر کسی که مشکوکی با بگوی تا ما بازجویی کنیم. خب نفر اول خب مظنون اول متهم اول مسلما شوهر اول شه چون یه بدیل خیلی زیادی بالا و بی بعد اومد تهدید که بی وکیلم فرستابی که زرات یا باید بدیل منو پرداخت کنی یا که به هزانت به چله بتیسونو. بعد زهران قبول دار نو بی گم الان خون بی خانمانم هیچی هم نارم هیچ چیزی هم داشته بوم خرج به چل میکنم. بعد دوباره نامه تهدیدآمیز فرستاسیش و اینو. بعد ما قضیه با پلیس در جریان دستور پلیس دنبال شو بی خوشبختانه تا 3 نفر دستگیر کنه. حالا غیر از هو یه مادر شوهرش هم هستو میری چون ما شوهرش نو نمیکنه هیچ کم خبر نداره. اونم گوین از طرف شوهر اولشین ولی خوشون هم نو نمیکنه. متاسفانه پلیس تا الان نترسه دستگیرش کنه. حالا این 2 روز هم میرو از زمانی که زهرا او قضیه شوهر اولش او 3 نفر دستگیر کردن بعدش 2 روز میریومه ولی خب میری تهدیدش نکه حقیقتا تهدیدش نکه اما خب ضرر و بحث و دعوا و مشاجره خیلی باش انجام داد. نه یه ربطی نداره که مثلا تهدیدش نکه شاید خاصی رد خدا همین میگم الان به نظر ما اولین جایی که باید بریم خونه مادر شوهرش میری. نه کلا میری با خانم مشکل مثلا این داره از اول مشکل داره میری کلا میری آسیب بزنه همه بلاله اصلا میری سر شوه بخاطر اینکه میری که تو باعث چه کرم به کارو بود بعد فراری بود یه نیا سراغ و فلان و بهمان اینو یه چند وقت یه قضیه داشت میری به چلش دوزی بعد زهرا با مکافات بعد 2-3 ماه طریق یه راننده تاکسی ترسی آدرسشون پیدا کنه تا به چلش پیدا شه. خلاصا میری خیلی بلا سر شو برده. قبلا 2-3 بار اقدام به تهدیدش بی اقدام به قتلش بی بلا نصر شده ولی خب مامورین در جریان بیان سریع ترسن پرونده درست کنن. باشه سربازی کاغذ بگه
هرچی گو بنویس داخلش مهری خیلی داشت و اینجا بنویس اینا هم وسایل شه مده دوش وقتی دیوم نومه وسیلش همش جمع کردم نامی رو و بچه‌ش هم بردم خونه یکی همسال پایینی الان بچه اصلا ایره زندگی که خدای زندگی نیست خوی خانم خوگون قضیه شه این خانم به خاطر همین بلالی که مری و شوهر اولش که پسر مری بوسر شوردن مجبور بیا ایره زندگی کنه ایره هم زندگی نی که کلا نزدیک 2 سال من قار و کوه و بیابون و اینا زندگی که بعد این نه ثبت کن که گو بنویس و وسایل چه و همه چیشه بنویس خب اظهارات چه بگو تا بنویسه بعدش یه بنده خدای پیدا و بی این زمین قسطی داوی خانم زهرا یه گذشته خیلی سختی داشت یه گذشته خیلی سختی داشت قبلا مشکلات زیادی با خانواده شوهر سابقش داشت همین مری و او شوهر اولش اون و به همین دلیل مامورجل تصمیم گرفتن که زمانی که باهاش تماس گرفتم گفتن قبل از اینکه مثلا بخوایم بریم داخل جنگل جستجو کنیم اولین جایی که با بریم خونه مریه چون مضمون اوله خب درسته الان ما رو این چوبلی چی رو نماکه این چوبله هم مال خوشن بنده خدا این زمین تازه با 1000 مکافات و یه چند تا بیننده بیان یه کمکش کردن ده این زمین تره به صورت قسطی البته الان قسطش پرداخت نکرده این زمین قسطی خریداری که و صاحب زمین این سوال هم گفت که یعنی کلبه درست نسی خوش به چلش خدا حالا فعلا ناپدید و بنده خدا حالا یا تلاش هم که نیستیش حالا چی شاید فیلمشی جاریم بیتری کلبش درست کنیم که عدا غذا میسون والا ما تمام تلاشمون میکنیم ولی الان بحث اصلی اینه که بتونیم خوش پیدا کنیم خدا کنه خوش بتونیم پیدا کنیم الله تا بعد کنه سراغ کل آگاهی پیدا شد که نه ارزا بود ولی الان ما با بریم خونه همون کسی جوش مشکوکی اولین کاری که با کنیم همین حالا اظهارات هم می‌نویسه دوباره او را هم اظهارات تو خانه خوش هم می‌نویسیم باشه چشم جزء این مادر شوهرش به کس به شاید داری یا نه خب شوهر اول شه ترین شکم و همینه یعنی ده شاید نوری درسته نفر اول خب مسلما شوهر اول شه ولی خب شوهر اول شه الان ما هیچ آدرس و نشونی بهش نوریم پس بهتر برن سراغ مادر شوهرش مری خانم خب ما شوره تام بیا تا برن باشه چشم باشه خونشون هم اینجاست جناب صاحب تو در حالا نه، خاتمه نه من نیم خوندم بس حالا مریس اسمش صداش بزن خانم من فامیلش نه بده خانم خانم بده چی خاصی نیست خیلی چند تا سوال از میپرسیم بیا ده خانم بده سلام اون باید چند تا سوال از داریم باید چه میرسیم جناب صاحب بی زحمت بنویس بنویس اظهارات چه هرچی ماشی پرسون دار بده خب یه مثلا چند روز بعد این خبرنگاری و زینه کار زهرا منظور 2 روز خبرنگاری خود دنیا اصلا گمون بید خبرنگاری اصلا گمون بید خود دنیا مثلا شهر سابقه ده چند روز های تعدید چی که این دنیا نیست تغییرش هرچه تغییر چی چی نگام تو نگام شهر سابقه شکرتونه دنیا تعدید چی که خب آدم و کرد خبرداری کنی نه این چند وقتی که تعدید چی که از آن تیت نومه نه خانم سکو به نفت آقا فراتو راستی گفت دروی کنه 2 روز یه پری روز هم رو بیاد اتفاقا آقای مرادی هم نورمال هم برنیانه آقای مرادی ما برو کمک زهرا خواستم این کلبش کمکش درست کنه همین خانم من دنبال شما هم با آقای مرادی بس هم با زهرا خانم بس 2 روز دروی کنه شاید یه روز خبر سبکو خانم واسی رو این سوالاتی که مثلا این گفت من اصلا با کرون خبرنگار اینا یه نه و کرش خبرداریانه یه نه در جریان نیستم اما خب این چند روزی که کنته او خانم تعدیدی که تا اصلا نومده تو نه نومه سکو نومه اصلا جناب سلام اما ولی او یادم فیچ که اون زده که من باشه خود بگو نومه کورو دی خب نه همون اولای اولی که خب من زران خبر شدم خیلی دیدم صبح که من خبرش شدم
نه یه نه راستی گو جناب سران یه تکیش راستی گو زمانی که کار شما که زران تعدیدی که خوامیان بچله برم یه همون روز شما به زرای خبر دا ولی خب بعد او قضیه که جاسوسل دستگیر کردن جاسوسلمو کر خشه بعدش خوش هر روز اومد دوباره سیش مزاحمت ایجاد کرد. یعنی 2 روز پشت سرش مزاحمت ایجاد کرد. خب بعد اون جریانی که زنگ زدی ولی اصلا نونی کرد بکنم نه دنم تو نونی نه. کارت نه الان ما مثلا هر چی به آقا پراتور پرسیم که مثلا شور سابق زهرا هیچ کنه نه تنیو زهرا با زهرا خود دشمن طرف فقط داره من بود توش خبر نوشته من نه مکولا با همون رفیقش هر چیه ایران سایکو الان اگه دونی به نفت قشنگ جواب میمانه بی اندی و من میگم ایران اصلا نمیدونم چه بکورا ولی دوام چه همون سایکو خانم هر چی دیدی در مورد چه او روز یادی رو در بعضی چی آقا او رو میبیر رفتی سیما توضیح بدی اصلا دلیل یکی اومه چه بی اومه تو خانم هیچ علیک یه روز ما آقای میگه آقای مرادی که تو سیچی اومه کمکش نه حق نوری به کمکی خانم میخوایم کنی خانم ببالا ببالا سایکو جناب محمود دولت سایکو جناب سلام من حکم ورود به داخل منظره ها بگردی همه جانا بگردی بجرد 2-3 بارن قبل تو بگرد نه سرکار تو برای داخل بگرد تا چند تا سوال بپرس تا حق نوری دنبالش برای همه جان خوب بگرد سرکار یکی گوی من رفتم وش گفتم شاید سر رد گم کنی با من از گفت باور کنم از دید راست نه راسته عجب خواسته خیلی آقایی که تا اصلا کلم با زهرا مشکل داریم من رفتم جاش هندی اون داخل سب کن سب داخل یه چپری زندگی کنه دیگه بدن تو سر شده که الان داخل یه چپری داخل یه چپری خود تو که فرسته خود داخل چپر چه دلیلی داره آدم مثلا هر که بخواه آسیبیش برسونی تو باور کنم تو چه خودی بدن سر شده دلیسی چیزی در جد تو باور کنم خدا بخو او سریع خیلی دیگه اینا شدن ولی استکانه مثلا وقت کورا اصلا خب نه تو تو از روزی که مثلا این خانم بی تو در نرفتی استراحت این نسیمه جناب سرکار این انبار هم داره انبار تو از روزی که گموگی تو نرفتی انبار هر روزی آقا اپراتوری که تا قبلی که گموگو هر روز رفتی سری زی تو مثلا از همین دیروز چی خانم گموگی تو نرفتی سرک بزنی تو هر روز رفتی اصلا در دوش دست دنم خود تو هر روز رفتی دوش داده نرفتی این نخشون مشکوکه اتفاقاً خود بجیسیاره من کاری کرده بیچه گفت نه یه روز قبل از اینکه زهرا گم بود همه خانم اومه همون رو تعدید چی نه که ولی خیلی باش ذره بحث که دعوا که حتی آقای مرادی هم یعنی یه دعوا سخت هم بین خوش آقای مرادی درگیر رو بیان بعد آقای مرادی خواست با کلندی بزنه سریو همون زهرا خانم نجاتش داد زهرا خانم نلش آقای مرادی با کلند نزد سریو خانه ما خوب شاید همون 2 روزی که اصلا رفتی تی خانم آماری ده کرد مذکور با درجتونه باید جناب سلام بگو چگلی بیا من داخل نجه کلید داره بله کلید داره من نیگو کاری نکرد ما هوچ داریم ما سواد داری ساده هوچ کنی یا نوری نه سواد نه پیشگاه داخلی اونتون نیست سواد داشتم ما هوچ داریم اگر هم بخوایی مقاومت کنی خدا درسی برای چیزش باید چگلی بیا من نیگو کاری نکردی خانم نهایتی ما گردیم نیست سرکار چیز داره و زورش بسو برای چیزی داره بیا چون خانمی نیخواه باید برخورد کنه برای چیزی داری هر دو بیا برای خانم را چگلی بیا خانم زوری رفتاری کنی که بچه ها کردیم چگلی بیا خانم چیزی داره بیاده زرا سرما زورش بسو بیار شو ما خب مسخره نیستیم زرا سرما زورش بسو بیار شو خانم چه دیگه به تویشی چیله یا آدمیه یو خانم دست معمولی نمو دست میکی که فکر نسمینه کلید داره بهش اگه باشه سی ترسی اگه هیچ اتفاقی نیست سی نه ترسی ما گردیم که نبیریم دست برو بازش کن سی ترسی
درست هم داخل قشنگ گشتی کدام؟ ها گشتم دو هم بولی دیگه درست هم چیزی نشوشو خود واسش کو واسه قب کو واسه قب واسه قب واسه قب واسه قب نه داخل درست همه جانو با دقت بده یه بار اتفاقا داخل هم یخچال پنهانش شد. چی نه؟ همین زهرا خانم. خانم؟ بله. قبلا که اگر ایران هم نبود به نفع هر چی دونی و ایما بود ما مطمئنم یه خبر داره. مطمئنی آقا؟ بله 100% خبر. کدوم خبر نانو آقا؟ خانم تو که دنیاش خبر نانه نه یه خبر داره اون مطمئن. خانم نه تو پرنده داریم به دادگاه که قبلا 2-3 بار این خانم جیروگان گرفت فیلم هم هسته که ذهن سر پرنده که 2-3 بار این خانم جیروگان گرفت و یه سیم مشکوکه تو که هر روز رفتی سرشی زنی تو از دوش تاله چه گموبیه نرفتی سیتا هم روز چه پسر تو ما سیتا زنی نزه سدده ولی خود نیترسی ای همه همسایه ای همه همسایه موشی نیام و خشم گفتی زنگ بزنی بگفتی سیخ تو خطر داره زنگ زن سیتا زنگ نیزن آره اگر چیزی دونی به نفت بگو چون اگر همون مدرک پیدا کردیم سید بدی بود رفتیم زندان دنیه بدن اشکال نداره اظهارات چه بدی؟ اصلا سری گفتیدش انگار اصلا بیگناه چیزی نونه سلام سرانجی نه ما مدرک نه اینجا دستگیرش کنیم ولی اینطوری هم نیست که بگو بیگناه طبق رفتار دادی که قبلا انجام دادی نیه بگو بیگناه ولی پرنده نیما آخرش داشته داد بنیز اظهارات چه؟ اظهارات هم نوشت امضا هم وش بسو که گمه هیچی نونون که بعداً اگر ای یا نه نیما چیزی این کردیم امضاش بود که دستگیرش کنیم بهش تا امضا کنیم سرکاری دروی کنه ما دروی کنیم یه خبر داره واسقه یه خبر داره مطمئنم خبر داره ما پلیس پرنده به سخت ما پلیس پرنده به سخت‌تر هم هست. خوب باید سخت‌تر من الان سیه چی نیجران بوده من سیه که مدرک کافی نارم ولی اینطوری هم نیست تو که بیگناه بود. شنه من بیگناه یا گناه دارم میگم اصلا خبر نارم. خب من یه خبر نارم. اپراتوری که یه خبر داری. چی داری؟ اپراتور طبق رفتارجه قبلیتی که چند انجام ده 3 باری خانم جیروگان رو. دیش که خب با مشکل نداره. درست من میگم یه روز قبل از چی گمو بود تا همون رو بی. خانم نباید ما اصلا خبر نوریم اصلا خبر نوریم خبر نوریم چه ترسی خواستی من نگاه نرفت خانم ما چند تا سوال از پرسیم خواستی چی ترسی خب باش ما میخوایم بعد امضا بگیریم بره یه نه امضا کو تا ما برن یه نه امضا کو دنبالش بچن یعنی بود بیگناه ولی جناب سروان جناب سروان سری بپرس ببین این ماشین مال کی ماشین مشکوکه این ماشین مال کی رو این ماشین مال کی مال همسایمه همسایه متاوری که به اطلاع داره ماشین ناشن ماشین هم ماشین همسایه نکنه ماشین آورده بود خانم ایجاده بود جناب سلام برو پیداش ماشین هم بنویس تا استعلام اش میگه بنویس ماشین همسایه ببین تو شماره پلاش یادداشت کن پلاش خانم ما با تو سوال پرسیم امضا هم زی که بیگناهی ولی وای به حالت اگر یه مدرکی ضد تو زود کنم با قید وثیقه و هیچی هم نیلون بیه بدن خوب باشه ولی آدم خودتون اگه چیزی دونی به ما بکن آقا تده به جز این خانوم به کسی شاید داری تو این خانوم میگه خبر همین خوش و کرش خب من اصلا هم میومم دنبال اگه هیچ کی باش دشمنی اصلا این کسی که داره داخل اون چپر زندگی کنه مثلا یه نفر سیت باش دشمنی داشت مثلا با 2 تا بچه سوا با 2 تا بچه که سرکو اگه تو جای دین خود مشکوی دونی ایره که داد چیز مشکوکی نی همین انبار بی و او کلم مرغی بی و ساختمون که گشتیم ولی به نظرم از و همسال یکی 2 تا سال بپرسیم بعد نی اشکال نداره و همسایه‌ای پرسیم اگه پیدا نشه سریعتر راه بریم همون جایی که گمودیه طوری نی مشکل نه آدم خوبیه این خانم
همیشه هر وقت زهرا امیری هوای زهران خیلی داشت. همسایه رو بروتون نشناسی؟ اسمش مهریه؟ نه نشناسم. و تالا مثلا دیگه می چند روز کسی بیاد تش یا نه، یا نه. رفت آمد یه چی کنه؟ نه خبره دون نمونی اون رفته دون نمونی. زهرا بشناسیش یه چند وقت مشکل خواهد زنه. زهرا نشناسم. خب اما خانم گمو بیم ما خواستیم بینیم اگر رفت آمد مشکوکی چیزی دی مثلا این چند روز ماشینی یا آدم مشکوکی دی رفت آمد چه خواستیم بینیم؟ زهرا نشناسم. این من خشستن نیدم. خب باش دست در نکن بخش بفرمایید. دست در نکنه. ممنون. اظهارات همسایه بنده حالا یالا خانم بی زمه دقیقه دارم خیلی سوال داشتم سلام همسایه پایین تره اسمش مهریه ایشناسیش؟ آها ایشناسم دیگه همسایه پایین نشناسم هم بینی نشناسم هم زهرا خانم نشناسم. خوی ما همون عروسش گمو بیه اسمش زهرا خانم فکر کنم تو این چند روز یا دوش یا مثلا از دوش تا حالا چه گمو بیه رفت آمد مشکوکی نه مثلا ماشینی حالا یا آدمی یا کلا فرد مشکوکی بیا بره ولی دوش دیروز می دیروز اصل ما رفتیم روی دو هیزمه میکردم واسه دیر بهشون بودیم با یه وانده که اومد رفت با یه وانده آبی اومد رفت با یه وانده آبی اومد رفت واسه دنو رفت دیگه قضیه دار وانه خود زنو سرام بنویسش همین وانت آبی رو بنویس. در حال ما نویسیم شاید کمکمون کنه شاید نه کمکمون نکنه ولی اگر مثلا امام چه رفتیم حالا شو یا بعدن یا یه ساعت یا 2 ساعت مورد مشکوکی دی ماشینی چیزی اومد رو نشو یا فرد مشکوکی حالا اگه خود کوشی دوری زنگ بزن ساده اگه هم نوری شوهری پسری هر چی دوری دیگه تماس با ما بجا باشه اگه- اما همین دیروز همین مثلا همین اصل میچه رفت و این بالا هم بالا همون موقع دقیقا زهرا گل مو بیدونم سروا. برو بالا واسه دادیون یه وانده که بر رفت هم روی دو هیزمه بالاخره زاده رفت و آمد زیاده ولی ما همین نویسیمش حالا شاید کمکمون کنه ها شاید هم کمکمون نکنه خب باشه حرفای همسایه باعث شد که ما بریم داخل همون جنگل همون جایی که گمو قضیه پیگیری دست در نکن. خب حرفای همسایه باعث شد چند سوال جدید در ذهن ما ایجاد شود اما هنوز از همین مسیر باید بریم. بگو همین آقای مرادی نه سوالش نپرسیم. هم کسی نشناسه؟ همین آقای مرادی شوهر مهریه. آها آقا بیارو ولی آخه مرد خوبیه خیلی هم کمی زهرا که میتونم. طوری که آقای پراتریگا تو شوهر میریه ای اصلا مثلا این چند روز از دیروز داده خبر زهرا داری یا رفتی ته رفت آمد باشی اصلا دونی که موگه ما الان باید دنبال زهرا دوش تا حالا گمو بیا آی مرادی. دوش تا حالا گمو ها دوش رای مقدار هیزم بیاره همین اسبی ساعت 6 و نیم 7 بی در راه تا 2 ساعت ما هم ویسا منتظرش نومم به 40 تایم بیان دنی ترسم به 40 بیل کنم آقای چند روز بعد الان ما ایخام تو که مثلا ایر زنده چه یا شوهر میریه مثلا رفتار مشکوکی آدم مشکوکی ماشین مشکوکی کسی نمیاد تا میری بنده خدا بیشتر وقت را سر کار جناب. خب باشه حالا ما خیلی دنبالش جاییم ولی اگر احیانا مثلا به محض چی ما رفتیم یا شو یا اصلا نصف شو یا هر موقعی رفت آمد مشکوکی دی مثلا کسی با میری که تماس مشکوکی دی ماشین مشکوکی دی هر چی دی ما نه اطلاع به چون بالاخره هر چی بود و ما زنگ بزن آی مرادی و خون زنگ بزن و پلیس در جریان. خب هم مستقیم تری زنگ بزنی از صد ده فرقی ناره سواد ناره بنده خدا. خب سواد ناره سر کن. برحال هر چی به ما کمک کنی با ما همکاری کنی روند پرنده سریعتر و سریعتر پیدا شد. بله
باید کور مشکوچه گو دیروز را به کور هیزم زن الان ستون الان قشنگ از جایی که رفته و الان آخرین جا اینه که زهرا دیروز دیده و بی قشنگ ستون توضیح دام کوروبی یا زیرو بیا چون ما باید رکتای هر چی که دیگیم داخلی بعد بگیم دا خودتون همچه بهتر دونین خودتون مأمور بهتر دونین کارگاهیتون انجام بدین. خب دیروز دقیقاً این نقطه الان حالا وسیلهشون رو جمع کردن این نقطه‌ای که الان ایره هست وسیلهشون همین نابی حتی ما خودم هم ایره اسلامی داشتم باهاش صحبت کردم زهرا خانم او رو حسابی باش گفتم زهرا خانم نیازی نمیبره امشوسی هیزم با اتفاقاتی که چند روز اخیر واسه نیازی نمیبره بعد گفت نه هر روز میرم میارم امروز میرم میام زیاد من همش گفتم حالا که خبره فقط مواظب بود زیاد و کلبه دیر نبود مراقب خودتن خیلی بود بعد حتی زمان که خواست برم آراد آدنان دنبالش رفتن ولی خب ما دارم آراد آدنان با خودم آوردم زهرا خانم دقیقاً از ایرو ره ایرو از ایرو از همین حرکت که ره او رو لب زاده داخل زاده را بالا الان تا با هم بریم نشون بیا تایره که زاده خجابه عادیه چی طبیعیه ولی از بالا بود از زاده بالا هر زادهایی دیم راستر نفتگی داخل بعد از این مکان به بالا هر چی زادها و هر چی یه جفت دمپایی داشت همین دمپایی کشفی زنونه اگه زاشونه بینی تری تشخیص اگه زاشونه بینم بله فقط همین رو دقیقاً یه آخرین جایی بی که زهرا آخرین بار ایرو دیده بود بله همین جایی که ممکنه راز ناپدید شدنش فاش کنه حالا دیروز ده خیلی توریک بی اومه نه ولی خدا خیلی توریک بی همین قسمت ها یه جستجو کوچیک انجام دادیم چیزی دستگیرمون نو بی و الان شوی نیبو کاری انجام بی البته دیروز زمانی که خواستم یه نکته خدمت تو ارسان جناب سروان دیروز زمانی که ما دنبال زهرام یعنی بعد صندوق من دنبال زهرا دقیقاً حالا من ویدیو هم هست توییترام نشون تو با کو قسمت ایره بی دنبال زهرام دقیقاً 6-7 تا سگ همین رو جمع بیان زمانی هم که من برم حتی خواستم وقت من حمله کنن این قسمت یعنی ایرو حتی خواستم وقت من حمله کنن دمو هر طوری و بیتشون رفتم یه چند تا سنگ بسام رفتن من رفتم حالا دونه اونو ارتباط داشته بون با این قضیه ناشته بون بیا پایین یه لحظه بیا اینو یادداشت کو بی زحمت بیا بی زحمت سرکار دیروز ما زمانی که بعد یه نیم ساعت 40 دقیقه حالا یه دقیقا یادم نی دنبال زهرام خواستم برم بالا 6-7 تا سگ قشنگ همین رو من رن ویسان بی حتی خواستن حمله هم کنه بعد مجبور بودم یه چند تا سنگ میتونه پرتاب کردم فرار کردن بعدش هم مدار رفتم جنگل دنبال زهرا که بسا یه نشونه پیدا کنم هیچ نشونه هم پیدا نشد دقیقا همین رو بیان ها دقیقا همین رو بیان خب یعنی یادداشت حالا تا بریم سراغ جنگل روزل قبلی شما دیگه خیلی دیروبی و کلبش تا همین روی مزارا یعنی بیشتر از این محدوده ده نیره به خاطر که خوش دونست و هم به خاطر اتفاقا هم به خاطر که زیاد نخواسته به تلش دیرو بود تا این طرفا بیشتر نیمه تا همین حول و حوش ها تا همین حول و حوش بیشتر نیمه الان تیگو احتمالی دی رفته و بالاتر نه احتمالی اون رفته و بالاتر میگم یه اتفاق سیش بسه حالا دنون باشه الان 1000 تا احتمال داره گروگان گرفته اون برده بونه ها دیگه زنگل بده شده آقا سیگو تو چی ما سیگو تو بستتی ما بیا تا ما دوباره جناب سروان و ما خودم ایوار باشه ما کمک تو یادداشت کن فقط دنبال رد پا بگردین رد پا هیزم اگه جمع کرده بود شاخه شکسته ای رد پای هیزم اینو نخ کفشی هر چی دی بنویس داخل هر چی
اسم کی؟ خانم شکومویه زهرا خانم. زهرا خانم. زهرا خانم. به جای سرشورده بود قاعدتا مثلا الان هوشیاری ناره که بخواد همین شاخه میتره مشکوک بود جناب سرمان. شاید مثلا این شاید که نه آب خواست. واقعا شوهر سابقش سیگاری هم هست. موادی کشه. جناب سرا مشکوکی پیدا نکردی؟ نه والا هر روز یومه همین حول هوش برگشته بیشتر از این نیره. سرکار چه پیدا کردی؟ بله ها احتمالش خیلی زیاد چون هیچ وقت درخت لقد نیکه همیشه از این هیزومل آماده زمین کیوه مطمئنم این نخوشتم که مواد بنیستش من خیلی ترمیم میکنم سرکار چیز مشکوکی جوری بنیست یه الان سیمو خیلی سواله میگم هیچ وقت مثلا هیزوم چیز قطع نیکه هیزوم درختله مثلا خوش قطع نیکه همیشه هیزومل آماده که داخل جنگل بیان یوه اینی که الان ایرزم نه اصلا درخت قطع نیکه جنگل خیلی بزرگه ما همین راست همیشه بگردیم نه جنگل خیلی جنگل تقریبا هر چی دیم ما داریم نشیم شد تا همین رو ببین دایره نه این نشونه ای ببینیم مثل دا میدونه بسی نشونه نیبو نه خب یا سنگی بون سنگ بیا اسی نشونه یکی دو تابون سر هم تو معلوم بود یا نشی جفت یا طوری نیست که یکی درمون سر شد بگیرش یا انگاری هم خاکستر آتش هم تصویره درا سرام بیو یا نمیدونیست نه یادداشت کن چی بنویسی؟ بنویس خاکستر آتش در مسیره چی بنویسی؟ بدست هر چیزی مشکوک هر چیزی نگاه این شاخل بریده شده یه اطراف خیلی هم نیخوایم خب نه درسته مثلا یه علام معلوم تازه یه تازه ایناشون معلومه برگش تازه مثلا کمالش هم هست مثلا همه بیه بود دوباره برده بونش این نبینیم سناسا؟ این نیست تازه مثلا ما امروز در دیروزم بقیه برجلی هر تازه کرده رو خوش بیم نه باید دنبال رد پای تازه بگردیم چیزی که تازه بود جناب سایمون
پاکت سیگار هم بنویس خب آقا هم به چند تاریخ هوا ابری دمپا هم نیرو دنا سلام بیایرو دنا سلام بیایرو اتفاقا دمپا مارکش یا نه؟ اتفاقا یه جفت دمپایی داشت همینطور بیم ولی خانم اونم دیروز اونو بنویس پاش دنا سلام میاد. یه نه حتما بنویس یه نه باخموی بریم بنویسش تا باخمو هم بریم دیروز حالا بقیه جایل بود دیروز اون دمپایی که شبیه بیان و پاش میلیانه ولی یه جفت دمپایی همینطور داشتن یعنی تاشون دقیقاً همینطوری بی اینا به عنوان مدرش با خودتون باید برین انگشت‌نگاری حالا هر کاری خیلی انجامی سرش سیکو بله. ما به دورش شل بود آی ما هوا تاریکی و باید کلا هر چی نوشتیم بریم تحویل آگاهی خب نه، چون خیلی- ما زیاد کار ما نیست مثلا زنگ به گشتی چیزی بزنین که با سراغ و چیز بیان حالا من شو خودمون نیترم ویدیو خدا ضبط درست، کنم آه. ولی کسی جستجو خوبه نه ما با برای حالا ما زیاد کار خمون نیست این کار داره با نه خدا با عملیات او تیم این بیا تیم تفاوت و جستجو بیا برن آقا برن سگوچی هم همراه خوشو دارن درسته؟ همه چیز دارن حالا با برای نه تحویل چی کن طبق همین سر نفس شوخشون را بگردن بله امضا کن به چند کمه شوی به های بردن امضا کن بگیرش بی زحمت بالا همون رو امضاش کن همون رو امضاش کن خوبه تیمامه تو به عنوان شاهد تیمامه میره بله این جنگل ها خیلی وسیعه یعنی امتدادش تا 2 تا کوه اورتر هم هستو یا هم کاریمانی یعنی نه چه کاریمانی سلام ما هیچ امکاناتی نداریم کلام خیلی بجا حداقل گروه تجسس بیا سگشونه بیارن اون تراقویل بیارن چیزن مخصوص بیارن مشکل شو نداره. بیارن دنبال حالا اگر خود برسی باشو بیایی نه ما حتما باشون نیام ما اصلا خود نی باشو بیا با بیام چه راهنماشو بوم مسیر نشون شو بوم ما خمو اگر ترسیم باشه دنا سلام بیارو اسم آقای اپراتور رو با عنوان شاهد بنویس داخلش تو یک نخیم با عنوان شاهد اپراتور با عنوان شاهد نوشتی بلش تا امضای هم بزنه بهش تا امضای هم بزنه بردون اینا بجو با عنوان مدرع این نخومی با هم برم شروع بریم که فقط یه گم نکن یا میخوای تو ببینید داخل همینه خب ما همین رو فقط گروه تجسس چه رسه که ما همین رو بوم تا بیان که لاغر من مسیر راهنماشو بوم همین الان که ما به محض چه بریم آدرس سیشونیگون بیان حالا داخل مسیران تماس با شوگرام کسی تر بیان چون قضیه اینه ما امکانات نداریم هم دو نفریم هم نه باش، تراقبه چشم. داریم نه سگ داریم نوردیم ایچیه لبا کنیم ما فکر این قضیه و یه آسونتره برای این کنیم مثلا پیدا بود خب باشه دستون در نکنه ممنون باش اگه با ما کاری نوری خدا نه به سلامت خداحافظ خداحافظ بعد از ساعت‌ها جستجو بالاخره اولین نشانه را پیدا کرده اما این نشانه نه تنها جواب ما را نداد بلکه یک سوال بزرگتر ایجاد کرد آیا زهرا در این جنگل گرفتار شده بود یا کسی از گذشته او دوباره وارد زندگیش شده بود؟ بینندگان عزیز من همینجا میمونم تا گروه تجسس بیاد و راهنمای مسیر برای گروه تجسس باشم تا میتونم یه نشونه ردی چیزی از زهرا خانم پیدا کنیم یا نه. تیم ماموران نیروی نظامی هم خیلی همکاری کردن ازشون ممنونم دستشون درد نکنه بیشتر از این نمیتونستن بمونن چون هیچ امکاناتی نداشتن و قرار شد برن و گروه تجسس ها بفرستن منم همینجا وای میسم گروه تجسس بیاد که راهنمای مسیرشون باشم و انشالله که تا شب بتونیم هر طور شده زهرا خانم رو پیدا کنیم. ممنون از شما بینندگان عزیز که ویدیو ما را تماشا میکنید. انشالله که تمام تلاش میکنم تا شب نشده زهرا خانم رو پیدا کنیم.